اوایل دهه 70 میلادی بود و سید موسی در پی آن بود که دیدن ساکنین در مقابل حملات اسرائیل. صدور شناسنامه لبنانی برای هزاران مسلمانی که در دوره استعمار فرانسه حاضر نشدند از استعمارگران مدارک شناسایی بگیرند. ساختن بزرگراه سراسری از جنوب به بیروت. ساختن سد بر روی رودخانه بزرگ لیتانی در جنوب که از 17 سال قبل مورد تجاوز قرار گرفته بود و اسرائیل سعی داشت آب آن را به طرف شهرک‌های خود در فلسطین اشغالی منحرف کند. تقسیم عادلانه شغل‌های دولتی و نظامی. جلوگیری از احتکار و ظلم و توزیع عادلانه ثروت. دولت به خواسته‌های شیعیان بی‌توجهی کرد و سید که به هیچ عنوان قصد عقب نشینی نداشت، التیماتوم داد که اگر ظرف 1 هفته به این درخواست‌ها رسیدگی نشود، همه وزرا و دستاندرکاران شیعه از شغل‌های خود استعفا خواهند داد و در صورت ادامه بی‌توجهی دولت، مبارزه منفی در سراسر لبنان آغاز خواهد شد. با وجود این، آغاز جنگ رمضان بین اعراب و اسرائیل در سال 1352 شمسی یعنی 1973 میلادی لزوم توجه تمامی نیروهای داخلی را به دشمن خارجی ایجاب می کرد. از این رو درخواست‌های شیعیان تا 6 ماه بعد یعنی سال 1974 میلادی مسکوت ماند. در این سال به دنبال بی‌توجهی دولت به این خواسته ها دستور تظاهرات مسلحانه از سوی سید موسی صادر شد. 75,000 بلبکی غیرتمند در حالی که صدای رگبار و گلوله هاشان فضا را پر کرده بود، خیابان‌های این شهر را پر کردند. مردم حاضر در صحنه قسم خوردند که تا آخرین قطره خون بر ضد امتیازات نامشروع موجود مبارزه و از حقوق خیش دفاع کنند. از این رو هیئت حاکمه گروهی 7 نفره از افسران عالی رتبه را تعیین کرد تا به خواستهای شیعیان رسیدگی کنند. اما با اینکه این گروه به مشروعیت همه خواسته ها رأی داد، دولت مجدداً از اجرای آن سرپیچی کرد. سید هم تصمیم گرفت تجمع دیگری را در سور ترتیب دهد. برخی از نیروهای کامل اسعد از طرف دولت مأموریت یافتند تا بین مردم این گونه شایع کنند که اختلاف سید موسی تنها با علمای شیعه است. در واقع آنها با این کار می‌خواستند توجه شیعیان را از دولت به گروه‌های داخلی خود معطوف کنند. مخالفان این شایعه را نیز رواج دادند که مردم بعلبک چون از دیرباز طرفدار امام موسی صدر بوده اند از وی اطاعت کردند، ولی حساب ساکنان سور جداست و آنان از قدیم مرید کامل اسعد به حساب می آمدند. اما سید هوشمندانه اعلام کرد که با علمای شیعه اختلافی ندارد و به هیچ وجه به اظهارات اسعد پاسخ نخواهد داد. از سوی دیگر حضور پرشور مردم در این تجمع می توانست گویای همه چیز باشد. بالاخره روز موعود فرا رسید. دیگر از ترسی که گهگاه در وجود مردم ستم دیده جنوب دیده می شد خبری نبود. از جمعیت 400,000 نفری سور 150,000 نفر در این تجمع شرکت کردند. مأموران دولتی برای جلوگیری از تردد مردم در همه جاده ها میخ ریخته بودند. دکتر چمران به همراه عده‌ای از هنرآموزان مدرسه جبل عامل با استفاده از یکی از تراکتورهای بزرگ کشاورزی و 2 تنه درختی که از آن آویزان بود، جاده ها را پاکسازی کردند. کامل اسعد عده‌ای را اجیر کرده بود تا با ضرب و شتم تجمع را به آشوب بکشند. اما دعوت سید موسی به آرامش و ذکاوت جوانان شیعه باز هم قائل را به نفع مردم خاتمه داد. با پافشاری‌های سید موسی بر خواسته‌هایش سرانجام جنبش محرومان در سال 1353 شمسی یعنی 1974 میلادی با این شعار که متعلق به تمامی فرقه ها و مناطق لبنان است آغاز به کار کرد.
در همان آغاز جنبش نزدیک به 200 نفر از شخصیت‌های مهم شیعه و سنی و مسیحی لبنان بیانیه‌ای را در حمایت از آن امضا کردند. جنبش محرومان از ایمان حقیقی به خدا و انسان و آزادی کامل و کرامت وی نشأت گرفته و هر گونه ستم اجتماعی و نظام سیاسی فرقه‌ای را طرد کرده است. این جنبش دارای 2 بخش دفتر سیاسی و تشکیلات بود. در دفتر سیاسی مجموعه‌ای از شخصیت‌های فعال در زمینه‌های فکری و فرهنگی و سیاسی و اجتماعی حضور داشتند. بخش تشکیلات هم زیر نظر دکتر چمران اداره می‌شد و مهمترین فعالیت آن کادرسازی و تربیت جوانان شیعه برای تحقق اهداف حرکت بود. امام از همان ابتدا به خطر ناشی از وجود رژیم صهیونیستی هشدار می‌داد و با جدیت برای مقابله با این خطر بزرگ و جلوگیری از اجرای طرح‌های توسعه طلبانه و ایستادگی در برابر هر گونه حمله اسرائیل به لبنان و کشورهای عربی تلاش می‌کرد. امام از سال 1968 میلادی رسما از دولت لبنان درخواست کرد که جوانان را برای دفاع از خاک میهن آماده کند. او اعتقاد داشت که وقتی با اسرائیل هم مرز باشی و بنای این رژیم به اشغال و تجاوز باشد، چاره‌ای جز مقاومت نیست. امام سعد در همان سال در حضور فعالان سیاسی و مذهبی گفت: همه ما سربازان جان بر کف هستیم. اگر حکومت نیز به ما توجه نکند، آماده ایم که پیکر خود را همچون سدی محکم در برابر تانک های دشمن فدای میهن کنیم. سید موسی در هر فرصتی درباره خطر صهیونیسم هشدار میداد و از دولت میخواست که خدمت سربازی اجباری شود تا جوانان از مرزها دفاع کنند. او به دولت فشار میآورد که کار توسعه و عمران و بازسازی و استحکام سازی مناطق جنوب پیگیری شود. وقتی مدرسه فنی و حرفه‌ای جبل عامل تأسیس شد و دکتر چمران در سال 1972 میلادی مدیر آن شد، این مدرسه هم به یکی از پایگاه‌های مقاومت بدل شد و شهدای بسیاری تقدیم کرد. ماهر حرب و موسی بداه از اساتید شهید مدرسه بودند و از جمله دانش آموزان شهید میتوان به حسن قصیر و حسن مشیمش اشاره کرد. رفته رفته اوضاع جنوب بحرانی تر میشد و هشدارها و تلاش‌های امام صدر هم فزونی می‌یافت. امام در صدد بود که دولت لبنان به وظیفه ذاتی خود در خصوص حفاظت از خاک میهن عمل کند. هرچه تجاوزات و حملات اسرائیل با آغاز دهه 70 پر دامنه تر میشد، دولت لبنان به اوضاع بحرانی لبنان توجه کمتری می‌کرد. یک بار در سال 1970 میلادی تجاوزات اسرائیل باعث بیخانمان شدن 50,000 تن از ساکنان جنوب شد. از همین سال بود که حملات اسرائیل به جنوب لبنان ابعاد وسیعی یافت و با توجه به بی‌توجهی‌های دولت، امام و نزدیکانش در صدد برآمدند که خود به فکر چاره‌ای بیفتند. از همین سال بود که دوران آموزش و عملیات نظامی جوانان شیعه کم کم شروع شد. با این حال امام همچنان تلاش می‌کرد که دولت را برای دفاع نظامی از جنوب متقاعد کند، اما این کار محقق نشد و امام به آخرین راه حل که ایجاد تشکیلات نظامی مستقل بود روی آورد. چون این تشکیلاتی در سال 1352 شمسی مقارن با 1973 میلادی با ارائه آموزش‌های مخفیانه نظامی به جوانان شیعه تحقق یافت. اولین دوره‌ها به مدت 15 روز در روستای یمونه در نزدیکی بعلبک برگزار شد. مدیریت این دوره‌ها هم با دکتر چمران بود. بدین ترتیب جوانان شیعه از مناطق مختلف آموزش می‌دیدند تا در مقابل اسرائیل بایستند. در سال 1354 شمسی یعنی 1975 میلادی دایره این فعالیت‌ها وسعت یافت. تعدادی پادگان آموزشی در رشته کوههای شرق لبنان و در مجاورت مرز سوریه احداث شد و نیروها در منطقه‌ای به نام عین البنیه متمرکز شدند.
در یکی از دوره‌ها در منطقه عین البنیه یک مین ضد تانک به طور ناگهانی میان دستهای مربی آموزشی منفجر شد و در پی آن 28 نفر به شهادت رسیدند و 45 تن مجروح شدند. این حادثه سبب شد تا دیگر امکان پنهان نگه داشتن این فعالیت‌ها وجود نداشته باشد. از این رو سید موسی در یک کنفرانس خبری در 16 تیر ماه 1354 شمسی یعنی 6 جولای 1975 میلادی رسما ولادت شاخه نظامی جنبش محرومان عمل یا افواج المقاومت لبنانیه را اعلام کرد. تا سالهای سال این بچه‌های عمل بودند که مقابل اسرائیل ایستادند تا از خاک لبنان دفاع کنند. احزاب چپ و فلسطینی‌ها مقرری ماهیانه‌ای به اعضای خود می‌دادند، اما کسی که عضو جنبش عمل می‌شد باید پولی هم بابت حق عضویت پرداخت می‌کرد. امام سعد برای تربیت این جوانان کلاس‌های منظمی برگزار می‌کرد و خودش یکی از اساتید آنها بود. این کلاس‌ها هم عقیدتی بود و هم سیاسی. تهیه اسلحه برای این رسمندگان هم یکی از دغدغه‌های دیگر امام بود. گاهی خود اعضا با پول خود به سختی سلاحی تهیه می‌کردند تا بتوانند با دشمن بجنگند. اینها همه در حالی بود که برای احزاب چپی و فلسطینی بی پولی و بی سلاحی معنایی نداشت. سید موسی در تبیین اهداف این مقاومت جوانان عمل را فداییان خاک مقدس لبنان خواند و یادآور شد که ایشان فقط برای تحقق 3 هدف سلاح در دست خواهند گرفت: دفاع از جنوب در برابر تجاوزات اسرائیل، دفاع از انقلاب فلسطین و جلوگیری از تجزیه لبنان. وی در عین حالی که راه ورود به هسته مقاومت لبنان را برای همه هموطنان لبنانی اعم از مسیحی و مسلمان بازدانست، اعلام کرد که در صورت تشکیل سازمان رسمی که در دفاع از حریم کشور احساس مسئولیت کند، نیروهای عمل بیدرنگ به آن خواهند پیوست. مسیح مسلمان. اگر روحانیون مسلمان اسلام را همانند امام صدر عرضه می کردند، اثری از مسیحیت و سایر ادیان باقی نمی ماند. جورج جرداق. آغاز روابط گرم و صمیمانه سید موسی با جوانان و بزرگان مسیحی لبنان به همان سالهای اولیه ورودش به این کشور باز می‌گشت و از اعتقاد وی به لزوم همزیستی ادیان و تمدن‌های بشری نشأت می‌گرفت. امام صدر به لحاظ فقهی معتقد به طهارت اهل کتاب و ذبیحه آنان بود. در دومین سال اقامت وی در سور میان 2 بستنی فروش مسیحی و مسلمان اختلاف به وجود آمد. گویا بستنی فروش مسلمان به این بهانه که مسیحیان پاک نیستند، اهالی سور را وادار می کرد که از او بستنی بخرند. بستنی فروش مسیحی چاره را در آن می بیند که به امام صدر پناه ببرد. امام هم قول می دهد که مشکل را حل کند. روزی امام به همراه چند نفر دیگر به بستنی فروشی آن مسیحی می روند و از بستنی های او می خورند تا همه متوجه شوند که خوردن بستنی های این بستنی فروش مسیحی اشکالی ندارد. خبر این اقدام و حمایت امام از بستنی فروش مسیحی همه جا به ویژه نزد مسیحیان پیچید. مسیحیان بعد این واقعه حتی در برخی مراسم رسمی خود از وی دعوت می کردند تا مردم را در کلیساها و دیرهاشان موعظه کند. هنگامی که قرار بود سید در یکی از مناطق مسیحی نشین صحبت کند، مردم مناطق دیگر هم
علیرغم اختلافات عشیرگی که میانشان وجود داشت جمع می شدند. حمایت این مردم از سید موسی آنچنان بود که پاره‌ای از مطبوعات وابسته به مسیحیان لبنان اذعان کردند که امام صدر تنها شخصیتی است که می تواند رئیس جمهور واقعی لبنان شود. سید موسی با حضورش در 3 مرکز بزرگ مسیحیان، دیرالمخلص در جنوب، کلیسای کبوشین در قلب بیروت و کلیسای مارمارون در شمال لبنان، ولوله‌ای در میان طرفداران این مذهب انداخت که از شور و شوق شیعیان به هنگام دیدار او چیزی کم نداشت، تا جایی که برخی رهبران مسیحی به وضوح اعتراف کردند که روحانیتی که آقای صدر با 1 ساعت وعظ در دیرهای ما می‌ریزد بیش از معنویتی است که خود ما طی 6 سال در این دیرها به وجود می‌آوریم. رئیس جمهور فؤاد شهاب که به شدت تحت تأثیر شخصیت و افکار امام صدر قرار گرفته بود، بعد از ملاقات به من چنین گفت: فضل الله، اگر مسیحیان چنین شخصیتی داشتند، او را به مقام قدیسی می‌رساندند. یکی از برجسته ترین اقدامات سید موسی سخنرانی وی در کلیسای کبوشین بیروت بود که به عنوان موعظه آغاز روزه مسیحیان ایراد کرد. سال 1353 شمسی. در این مراسم برخی از بزرگان مسیحی لبنان شرکت داشتند و سید موسی به دنبال معرفی و ادای احترام شارل هلو، رئیس جمهور سابق لبنان، پشت تریبون رفت و سخنان خود را این گونه آغاز کرد: خدایا تو را سپاس میگویم. پروردگارا، ای خدای ابراهیم و اسماعیل، خدای موسی و عیسی و محمد، خدای مستضعفان و همه آفریدگان. ادیان یکی بودند و هدفی مشترک را در پی می گرفتند: جنگیدن در برابر خدایان زمینی و طاغوت‌ها و یاری مستضعفان و رنج دیدگان، و این دو نیز نمودهای حقیقتی یگانه هستند. و چون ادیان پیروز شدند و همراه با آنها مستضعفان نیز پیروز شدند، طاغوت‌ها چهره عوض کردند و برای دستیابی به غنایم از ادیان پیشی گرفتند و در پی حکم راندن بر ادیان به نام ادیان برآمدند و این گونه رنج و محنت مظلومان مضاعف گشت و ادیان نیز دچار مصیبت و اختلاف شدند. ولذا هیچ اختلافی و نزاعی نیست مگر برای منافع سود جویان. خبرنگار مسیحی روزنامه النهار در گزارش خود از این مراسم نوشت: در تمامی مدت سخنرانی نفسها در سینه ها حبس شده بود. حاضران با حالتی عاشقانه به سخنان امام گوش فرا می‌دادند. بعد از اتمام سخنرانی و به دنبال دعوت اسقف اعظم از امام صدر برای ورود به سالن پذیرایی، ناگهان حاضران هجوم آوردند. همه سعی داشتند خود را به امام برسانند تا با ایشان دست داده و مصافحه کنند. دیدار سید موسی با رهبران مسیحی فقط به لبنان اختصاص نداشت. او حتی 2 بار از واتیکان دیدار و با مقامات ارشد آن ملاقات کرد. امام موسی صدر تنها شخصیت شیعه‌ای بود که به مراسم تاجگذاری پاپ دعوت شده بود. علاوه بر همه اینها، سید همواره برای زمانی مقدمه چینی می کرد که همانطور که خودش در مراسم مذهبی مسیحیان خطبه می خواند، رهبران بزرگ مسیحی هم دعوت شوند تا در مراسم مسلمانان مانند نماز جمعه سخنرانی کنند. اما وقتی زمان مورد نظر برای این اقدام که وقوعش می توانست برای همیشه توطئه‌های اسرائیل را با شکست مواجه سازد فرا رسید، به دلیل برخی کینه‌توزی‌ها و جنگ‌های داخلی لبنان این ایده عملی نشد.